امروز ما شاهد سفر پاپ به ترکیه هستیم. این سفر در واقع یکی از جشن‌هایی هست یا مراسمی هست که زیر مجموعه یک سری از مراسم‌های ماسونی یهودی یا بگیم آنگلوساکسون یهودی صهیونیستی یا فراماسونری است. یعنی یه سری جشن‌ها که برخواسته از جوامع مخفی و کاخهای قدرت دنیا هست که بی ارتباط با اتفاقات امروز دنیا نیست. نه تنها بی ارتباطی است بلکه آینده اتفاقات دنیا رو داره روشن میکنه و عملا ما رو به سمت یک سری جنگ‌های صلیبی میخواد سوق بده. امشب میخوام قسمت اول این مراسم رو که مربوط به سفر پاپ به ترکیه است براتون باز کنم. سفری که در واقع پشت پرده یک سری اتفاقات مهم هست که به زودی در دنیا رخ میده. پیشنهاد میکنم تا آخر با ما همراه باشید و حتما کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت همه دوستای عزیزم. میلاد رضایی هستم و اینجا کانال شهر خورشیده. خیلی خوشحالم که با یک تحلیل دیگه در خدمت شما هستیم. یه لحظه فکر کنید وسط تمام این شلوغ پلوغی هایی که در اطراف ما هست، دوره پرتنشی که بعد از جنگ جهانی دوم اولین بار سطح تنش در منطقه ما به این حد بالا میرسه که منطقه در مرز انفجاره. از جنگ ایران و اسرائیل شما بگیرید تا اتفاقاتی که بعد از 7 اکتبر افتاده، سوریه به هم ریخته، مصر درگیر شده، ترکیه درگیر شده، اسرائیل به قطر حمله کرده، از همه مهمتر ایران به پایگاه‌های آمریکا حمله کرده. یک دوره پرتنش خیلی عجیب و غریب تو خاورمیانه و اروپای شرقی. یه دفعه میشنوید که واتیکان گفته آقا پاپ میخواد بلند شه بیاد بره یه مراسم مذهبی تو ترکیه برگزار کنه. مراسم مذهبی که میگن برای سالگرد یک اتفاقی هست که 1700 سال پیش رخ داده. ببینید اصلا اینها هیچ کدومشون اتفاقی نیست. به نظرت اینها تصادف؟ خیر. همزمانی ساده است، اصلا چنین چیزی نیست. یادآوری میکنم این مراسم یکی از مراسم سه‌گانه‌ای هست که داره در دنیا برگزار میشه و اتفاقات بسیار بسیار مهمی رو در دنیا رقم میزنه که اگر انشالله این تحلیل مورد استقبال قرار گرفت اون دوتای دیگه هم بحث میکنیم. خب حالا بیایم بریم ببینیم واقعا آیا پاپ یه سفر زیارتی به ترکیه داشته یا نه یک اتفاقی هست که نشانه‌هایی از یک رویارویی جهانی تو یک سطح کاملا جدی می‌بینیم. این سفر به هیچ وجه یک سفر دیپلماتیک زیارتی یا سیاحتی نیست، بلکه یک بیانیه استراتژیک بسیار مهمی که با نماد مذهبی داره بیان میشه و لایه‌های پنهان زیادی داره. شاید ظاهر خبر عادی باشه که پاپ لویی 14 پاپ آمریکایی که در واقع اولین پاپ آمریکایی تاریخ یه دفعه بلند میشه میره ترکیه میخواد یک مراسمی برگزار کنه مال 1700 سال پیش رو دوباره تجدید کنه. برای اینکه اهمیت این سفر رو درک کنید اول باید یه تصویر بزرگتر از دنیای امروز داشته باشیم، از صحنه درگیری ژئوپلیتیک جهانی. ببینید امروز منطقه غرب آسیا صحنه درگیری دو تا هژمون ایران و یارانش محور مقاومت که نماینده محور شرق محسوب میشن. قطعا اتحاد شرق بهش داره کمک میکنه. در مقابل هژمون آمریکا و یارانش و نیروی نیابتیش اسرائیل هست که کاملا کشورهای هژمون غرب و بسیاری از کشورهای دیگر دنیا که در نظم آمریکایی یه چیزی گیرشون اومده بود امروز دارن به اونها کمک میکنن. خاورمیانه یا غرب آسیا صحنه این تقابل بسیار جدیه. ببینید اصل این تقابل هم از سوی ایران انجام شده. یعنی هر کس بیاد به شما غیر از این حرفو بزنه بدونید داره دروغ میگه، چون زمانی که سال 2003 آمریکا به عراق حمله کرد و قبلش به افغانستان حمله کرده بود منطقه ما دیگه بی‌دفاع بود. یعنی آمریکا اومد بود به قول خودش 5 6 تا کشور رو صاف کنه، نظم آمریکایی جدید 100 ساله بعدی پیاده کنه و بره پی کارش. تنها جایی که اونجا جلوش اومد کشوری اومد جلوش ایستاد ایران بود. رهبر ایران بود که با قدرت تمام اومد گفت ما نه جز شما هستیم نه با تروریست ها هستیم. ایران از همون اول در عراق وارد شد، سپاه قدس وارد شد، شهید سلیمانی وارد شد، با قدرت اومد عراق از چنگ آمریکا کشیدیم بیرون. در منطقه تونستیم لایه‌های مختلف محور مقاومت رو تثبیت کنیم. برای اولین بار به مرزهای دریای مدیترانه بعد از 2000 سال برسیم و اتفاقات خیلی مهمی رو رقم بزنیم. توی 12 سال بعدش آمریکا با تمام تلاش زور زد که ایران رو از طریق نظامی غیر نظامی داخل خارج هر جوری میتونه تسلیم کنه و اون رو شکست بده اصلا حکومت رو عوض کنه. بعد اون 12 سال که نتونست مطمئن شد حکومت ایران سقوط نمیکنه، رفت برای استحاله حکومت ایران که اطلاعاتش رو شما دارید دیگه. دولت حسن روحانی بعد اومد و از این چیزا، ولی خب به نتیجه نرسید. امروز ایران هست که سطح تقابل اصلی با آمریکا رو داره انجام میده. هزینه‌های زیادی داریم اما منافع بسیار زیادی داریم.
امروز چین و روسیه جرأت شلیک به آمریکا رو ندارن. هنوز در تفکرات قبلی خودشون هستن. ایران بود که مستقیم درگیر شد. پس بدونید اگر میگیم لیدر اصلی تقابل شرق با غرب امروز ایران هست، مطمئن باشید جز واقعیت چیز دیگری نیست. حالا برگردیم سراغ تحلیل خودمون. در صحنه ژئوپلیتیک جهانی غربی ها اومدن یک اسم جدیدی معرفی کردن. اون اسم چیزی نیست جز اسم کلینک، یعنی کشورهای محور شرق، ایران، چین، روسیه و کره شمالی. میگن اینها با هم دیگه متحد شدن، یک اتحادی علیه محور غرب راه انداختن و میخوان غرب رو نابود کنن، نظم آمریکایی رو نابود کنن و این نظم بیاد به سمت شرق. ببینید اینو خود غربی ها میگن. شما برین کلمه کلینک رو سرچ کنید، ببینید چقدر مقاله واسش هست. حالا تو ایران یه سری غرب زده هستن، بهشون وقتی این حرفا رو میزنی میخندن، میگن ما که نمیتونیم برقمون تامین کنیم، جزء کلینک هستیم. کلینک چی اصلا؟ غرب مگه کسی حریفش میشه؟ بله حریفش شده و میشه و خواهد شد. نظم غربی نابود داره میشه و قدرت و ثروت به محور شرق میاد. اگر شما خرابکاری نکنید ما سهم بسیار زیادی خواهیم داشت این مسئله. خب حالا این آمریکایی‌ها و غربی‌ها این که کلینک رو راه انداختن، گفتن این یک جبهه اقتصادی، نظامی، تکنولوژیک هست که علیه ما داره راه میفته. جدیدن اومدن گفتن یک جبهه ایدئولوژیک هم در کنار اون شکل گرفته. یعنی بعد از که ایران اومد خودش رو به عنوان یک هژمون اثبات کرد در حوادث بعد از 7 اکتبر و محور مقاومت یکپارچه جنگید با کل هژمون غرب، آمریکا و اسرائیل و یارانی که پشت اینها بودن، محور مقاومت تونست خودش رو تثبیت کنه، ایران تونست خودش رو نشون بده و هژمونش تثبیت شده بشه تقریبا. اینجا بود اینها اومدن گفتن آقا ما یک بحث ایدئولوژیک داریم. چرا؟ چون چین پول داره، روسیه سلاح داره، کره شمالی سلاح و حالا ایدئولوژی خاص خودشو داره. اما مهمترین چیزی که الان به محور شرق یا اون کلینک اضافه شد ایرانه. ایدئولوژی مبارزه و مقاومت ایرانه. صحبت‌های اخیر رهبری رو یادتون میاد؟ برگشت در مورد بسیج نسل 4 صحبت کرد و گفت پایه اصلی درگیری‌های آینده محور مقاومتی هست که از بسیج برخاسته. غربی‌ها خیلی زودتر به این موضوع پی برده بودن و بعد از روی کار اومدن ترامپ اینها تصمیم گرفتن که بیان تو بخش ایدئولوژیک هم وارد بشن. حالا این کلینک ها که اینها میگن میخواد با ایجاد کردن ساختارهای قدرت موازی در مقابل غرب ایسته. یعنی غربی‌ها اینو میگن و میگن ما باید بریم اینها رو باشون مبارزه کنیم. قرار نیست بشینیم نگاه کنیم که شرق بیاد ما رو از بین ببره. که ببینید امروز ایران با چین یک ارتباط و پیمان 25 ساله بسته، با روسیه همینجور، با کره شمالی که پیمان‌های متعددی داریم، در بخش‌های خیلی خاص داریم کار می‌کنیم. تو منطقه خودمون رو تثبیت کردیم. اینها با تمام قدرت بعد از 20 سال برنامه‌ریزی حمله کردن. به قول رهبر ایران میگفت شکست خوردن، بس هزینه بسیار بیشتری نسبت به ما پرداخت کردن. عقب نشینی کردن، 12 روز دوام نیاوردن. و عملاً ایران وارد فاز تقابلی شده. اتفاقاتی که در این چند روزه ما داریم می‌بینیم، در تحلیل قبلی بهش اشاره کردم. حتما اگر ندیدید برید تحلیل قبلی رو ببینید. در مورد اتفاقاتی است که در لبنان داره میفته، در سوریه داره میفته و ایران اونجا اومده اقداماتی انجام میده که حزب الله رو نجات بده، همون جوری که ونزوئلا رو نجات داده بود. حالا بگذریم، اونو حتما تحلیل رو ببینید. خب حالا چالش بزرگ غرب چیه؟ ایران اونها میخوان در مقابل این اتحاد شرق چیکار کنن؟ گفتم که بحث ایدئولوژیک هم بهش اضافه شد. این مراسم مخفی مذهبی که بهتون گفتم اینجا وارد ماجرا میشه. استراتژی غرب در ظاهر دو لبه داره. یه لبه سخت و مادی داره، یه لبه نرم و فرهنگی داره، همون هارد و سافت خودمون به قول معروف. یه استراتژی دوگانه که همزمان داره جلو میره و هدفش هم اینه که جلوی شکل‌گیری کامل و تثبیت محور شرق رو بگیره. ببینید اونها باور دارن محور شرق شکل گرفته. اونها باور دارن ایران هژمونش سر تثبیت میشه. اونها باور دارن اتحاد چین، روسیه، ایران، کره شمالی هست. میگن نباید بذاریم این به پختگی کامل خودش برسه، به اوج و اون کامل بودن خودش برسه. اینجا برای ما خطرناکه. توده هاشون، رسانه‌های، لیدرهای رسانه‌ای غرب زده در داخل ایران میبینید صبح تا شب دارن در مورد روسیه و چین بد میگن، در مورد آمریکا تعریف میکنن. اونی که به ما حمله کرده امروز خوبه، باید بری باهاش مذاکره کنی. چین و روسیه بدن. چرا این کارو میکنن؟ ارباب بهش دستور داره نذارید ملت بفهمن، مردم بفهمن که ریشه های این درگیری چیه و این اتحاد چقدر میتونه به نفع ایران باشه. خب ببینید اینها شعار نیست، اینها همه واقعیت، یعنی اتفاقاتی هست که در دنیا داره میفته. برای تک تک اینها فکت و حقیقت هست. خب همین امروز شما اگر سرچ کنید
قانون اخلال. کنگره آمریکا داره تصویب میکنه. توی این قانون رسما داره میگه هدف ما مقابله با اتحاد استراتژی چین، ایران و روسیه است. باید از نظر سخت و نرم هر جوری میتونیم کاری کنیم این اتحاد شکل نگیره و اینها به اون اوج خودشون نرسن. میخوای از ابزار دیپلماسی استفاده کنی، از ابزار قدرت استفاده کنی، از ابزار ایدئولوژیک استفاده کنی، همه چی رو برای آقای ترامپ دستشو باز گذاشتن. دولت ترامپ میتونه هر کاری میخواد انجام بده. این قانون الان تو کنگره است، برید سرچ کنید، قانون اخلال یا دیسراپت. و اینجاست که حالا سفر پاپ به ترکیه داستان شروع میشه. چرا؟ چون یه گذشتم بهتون بگم. ببینید زمان بایدن چه اتفاق افتاد بود. وقتی روسیه داشت با اوکراین میجنگید، پوتین رسما اومد المان‌های مذهبی مسیحیت رو برای خودش گرفت، برای ارتدوکس روسی گرفت. گفت آقا نگاه کنیم بایدن جزء کسانی است که میخواد بنیان خانواده رو ضعیف کنه، جزء اون طرفداران تراجنسیتی ها هست، همجنسگراها هست، اونهایی که میخوان بنیاد خانواده رو نابود کنن. و پوتین میگه ما کسایی هستیم که نیروهای مسیح هستیم و باید بیایم غرب رو نجات بدیم، اونو پاک کنیم. ترامپ وقتی اومد این سیاست تغییر کرد. خب دموکرات‌ها تو کثافتکاری مشهورن، اما جمهوری‌خواها توی بنیاد خانواده کارهایی کردن و عقیده مخالف اون دموکرات‌ها دارن. ترامپ اومد رو بنیاد خانواده آمریکایی دست گذاشت. کاری به خانواده عموم نداره، خانواده آمریکایی. فرست آمریکا شعارش کرد و خانواده آمریکایی باید بیاد بالا و کارها پیش بره. توی 1 سال گذشته خیلی سعی کرد اتفاقاتی رو رقم بزنه که بایدن رو به عنوان یک شیطان معرفی کنه، که اخیراً هم اومد گفت تمام دستوراتی که داده همه لغو میشه. هر چیزی بایدن امضا کرده یا مهرش خورده این لغوه. و بایدن یک شیطان، من فرشته هستم و من میخوام دین مسیحیت رو زنده کنم. پاپ اومده ترکیه همین کارو کنه و اتفاقاً با دست پر هم اومده. حالا بیایم زوم کنیم ببینیم سفر خود پاپ به ترکیه اصلا از کجا نشأت میگیره. ببینید سفر پاپ به ایزنیک ترکیه، یه شهر باستانی محسوب میشه، الکی نبوده. یعنی یک دفعه نگفتن بریم اینجا رو زیارت کنیم و برگردیم، بلکه این شهر قبلا یک اتفاق مهم اونجا رخ داده. سال 325 میلادی امپراتوری کنستانتین، امپراتوری روم، اون موقع همه اینها بت پرست بودن، یک دفعه میاد میگه آقا من مسیحی میشم. بخش زیادی از المان‌های دنیای کفر رو برمی‌داره میاره با مسیحیت قاطی میکنه و مسیحیت جدید پایه‌گذاری میکنه. اساتید مختلفی در مورد صحبت کردن. معروف‌ترین کتاب‌ها هم دن بران در موردش کتاب نوشته، راز داوینچی و نمیدونم کتابای دیگه‌اش اگه رجوع کنید دقیقاً در این مورد صحبت کرده که این پاپ کنستانتین چیکار کرده. یعنی اون موقع امپراتور بود و بعد به خودش میگه من پاپ هستم و میاد وقتی میبینه یعنی داره مسیحیت رشد میکنه، بیش از حد گسترش پیدا میکنه، یهودی‌ها میان بهش میگن آقا بیا اینو تحریفش کن و ما کمک میکنیم اینو تحریف کنیم. کاملا میان یک مسیحیت ساخت و پرداختی تحریف شده بر اساس تمام اون المان‌هایی که این امپراتور می‌خواست و حکومتش نیاز داشت رو میارن بالا و این مسیحیت امروز برخواسته از اونجاست. تو همین شهر ایزنیک میاد یه شورای جهانی کلیسا برگزار میکنه. یه دفعه میگه من خواب دیدم مسیح اومد دست گذاشت رو سرم گفت تو مسیحی هستی، منم باید کل منطقه رو بکنم مسیحیت. و میاد اصول اعتقادی مسیحیت همونجوری که گفتن در کل امپراتور به صورت یک دست پخش میکنه، اصول مسیحیت انحرافی شد. و این فقط برای ایجاد امنیت موجودیتی خودش نبوده که بخواد اون امپراتوری خودش رو حفظ کنه، بلکه نیاز داشت نیروی جدیدی بگیره بیاد با کی بجنگه؟ با امپراتوری شرق که ایرانی ها بودن. دنبال این بود بیاد این مسیحیت یک پارچه کنه، حمله کنه به امپراتوری شرق و برای اینکه نیرو رو به دست بیاره این کار انجام داد. یعنی یکی از کارهاش همین بود، هدفش همین بود و این شد شعار وحدت امپراتوری با مسیحیت. و امروز وقتی غربی ها میگن مسیحیت ما میخواد دوباره متولد بشه، شعارش اینه. حالا نکته مهم اینجاست، 1600 سال بعد این اتفاق بعد جشن گرفته میشد که سال 1925 بنیانگذار ترکیه آتاتورک جلوی این اتفاق گرفت. خیلی هوشمندانه، چون ترکیه میخواست یک کشور لاییک بشه. غربی ها اومده بودن با این کار کلید بزنن و ترکیه رو از دست آتاتورک کامل بکشن بیرون و اینو بکنن یک کشور غربی مسیحی. البته هدف اصلی غربی ها این بود که مسیحیت رو در ترکیه نهادینه کنن و بعد جنگ های مذهبی 30 ساله بین مسیحیت و اسلام راه بندازن. حالا دوباره این امسال اومدن این بحث رو مطرح کردن که آقا ما می‌خوایم این جشن رو دوباره بگیریم. خب هدف اصلی چیه؟ هدف اصلی اینه که پاپ اومده تمام نماینده های ادیان مسیحیت، یعنی گروه های مختلفش، ارتدوکس و نمیدونم هر کسی، هر چپ گروهی هم که بوده دعوت کرده
به بهانه اتحاد شما بیان جمع شیم ما میخوایم جشن بگیریم. تنها کسی که دعوت نشده ارتدوکس روسیه است، یعنی نماینده کلیسای ارتدوکس روسیه نیومده و دعوت نشده. تمام داشته‌هایی که پوتین توی این 3 سالی که بایدن بنگی در رأس کار بود به دست آورده بود میخوان از دست پوتین بکشن بیرون و اینجاست که ایدئولوژی مذهبی میاد وسط. نکته مهم، همون جوری که 1700 سال پیش این اتفاق رخ داده و یک لشکر عظیم برای مقابله با محور شرق یعنی امپراتوری ایران به وجود اومد وسط، امروز یکی از بخش‌های این مراسم همینه، یک مراسم ماستونی شکل هست. عرض کردم آیتم هایی که اونجا داره برگزار میشه برخواسته از مسیحیت خالص نیست، برخواسته از اون ادیان بت پرستی بوده که اینها قبلا داشتن آوردن تو مسیحیت قاطی کردن. امروز هم میخوان برای مقابله با محور شرق که یک امپراتوری اسلامی ایرانی هست، دقت کنین آیتم ایرانی بودنش از قدیم میاد، اسلام بودنش هم که جدیداً بهش اضافه میشه، یعنی بعد از اسلام. و این امپراتوری 2 تا بال داره. مسیحیتی که میخواد در مقابل اونها یک پارچه بشه میخواد با این 2 تا بال مبارزه کنه. خیلی مهمه دقت داشته باشید. من مجبورم این تاکید کنم که دوستان حواسشون جمع باشه. اگه لازمه 2 بار اینو گوش کنید، فایل 3 بار گوش کنید. حالا تا اینجا هم رسیدین، اگر لایک نکردید حتما ویدیو لایک کنید به دست افراد بیشتری برسه. خب حالا بازیگرای این صحنه کیا هستن؟ بازیگرای اصلی ها، سوپر استارهاش کیان؟ اولیش پاپ لوی 14، پاپ آمریکایی. چند وقت پیش پاپ قبلی که وقتی بود هر کسی میرسید از این افراطی‌ها میگفت تو کشیش ناتو هستی، این اصلا اعصابش به هم میریخت. با اینکه اون مباحث طرفداری از هیتلر و فاشیست‌ها مطرح بود، این اصلا مخالفت میکرد، میگه من به هیچ وجه پاپ مثلا ناتو نیستم. اما اینجا شما میبینید فرق کرده. پاپ لویی 14 که الان اومده، لئوی 14 البته اینجوری بگم، و با رهبر ترک‌های مسیحیان استانبول که رابطه خیلی نزدیکی هم با آمریکا داره، اینها اومدن توی ازنیک یک مراسم گرفتن و عمدن بیان میکنن که ما نماینده ناتو هستیم. عملاً دارن از وحدت ناتو صحبت میکنن و همونجور عرض کردم خدمتتون نذاشتن رهبر کلیسای قدرتمند ارتدوکس روسیه و یکی از متحدان کلیدی پوتین اونجا حضور داشته باشه. حالا اردوغان این وسط داره یک حماقت انجام میده، داره جرقه‌ای میزنه که کل ترکیه رو به آتیش بکشه و این کارو کرد. شما میبینید دیشب کشتی‌های نفتکش روسیه در دریای سیاه منفجر شدند. نزدیک ترکیه این اتفاق افتاد. چند وقت پیش برخی از تأسیسات ترکیه آسیب دیدن در اوکراین، تأسیساتی که مربوط به ترکیه بود و اردوغان خیلی با اراده میگفت روسیه کاری به تأسیسات نفتی و گازی ما نداره. روسیه زد همه رو ترکون. امروز می‌بینیم بعد از این مراسم ترکیه شیر شده اومده وسط و کشتی‌های روسیه داره میزنه، نفتکشاشو میزنه. و حالا نکته جالب اینجاست، پاپ بعد از ترکیه میخواد بره لبنان، لبنانی که منبع اصلی اتفاقات منطقه است. آمریکا و اسرائیل میخواد حزب الله رو نابود کنه. گفتم حتما برید تحلیل قبلی رو ببینید و اتفاقات خیلی مهمی اونجا داره میفته. ایران حضور داره، ایران داره تقابلی میاد جلو، میخواد قدرت رو بذاره روی مرزهای اسرائیل که دید در مرزهای خودش جنگیدن انجام نشه. جنگنده هایی که خریداری شده داره رزمایش برگزار میکنه، چون ایران باور داره همزمان با موشک ها باید جنگنده هم شلیک بشه. اونها هم اومدن وسط و همه دارن میرن سمت لبنان. آمریکا میدونه فرصت کمی داره، باید هر جوری میتونه حزب الله لبنان رو زمین بزنه. این وسط پاپ میخواد بره لبنان و حالا میگه من میخوام برم آسیب های جنگ لبنان رو مثلا ببینم، دعا کنم اینا خوب شن. اما دروغ میگه. چرا؟ چون بیشترین آسیب ها در جنوب لبنان و مناطق شیعه نشین بوده. اما پاپ میگه من میخوام برم تو جوامع مسیحی مارونی لبنان که اینها امروز قراره بشن اصلی ترین اهدافی که آمریکا و اسرائیل با اونها میخواد حزب الله رو زمین بزنه. یعنی این جوامع مسیحی مارونی قرار جنگ داخلی در لبنان راه بندازن. بازم ارجاع میدم به تحلیل دیروزی، برید اونو ببینید. و سفر پاپ به اونجا بخشیش بابت این اتفاقی که اینها رو شارژ کنه، اینها رو بندازه جلو و اون جنگ مذهبی داخلی راه بندازه. خب با همین نتیجه گیری آیا حرکت پیچیده غرب نشانه قدرته؟ اینم نکته خیلی مهمیه. یعنی باید این بازی ها رو از چشم قدرت غرب ببینیم یا از چشم ضعف غرب، چون اگر این درست حل بشه اون بحث ایجاد و برگزاری مراسم مذهبی خاص در 3 شعبه مختلف که یک شعبش مسیحی است بسیار بسیار مهم میشه. ببینید یکی از بخشای اون مراسم، بخش دومش در بخش یهودیت، نابودی مسجد الاقصی و ایجاد معبد سلیمان هست. خب اینها زمانی این کار رو انجام میدن که مطمئن باشن نظم آمریکایی کنونی نابود شده، تو منطقه دیگه جایی ندارن، بعد دیگه نمیتونن منطقه رو با این نظم تسلط داشته باشن، میان تیرهای آخرالزمانی شلیک میکنن.
مطمئن باشید تا لحظه آخر آمریکا و اسرائیل بابت عقایدی که دارن، باورهایی که دارن، در آخرالزمان یک جنگ گسترده هست و اینها ممکنه بازنده اون جنگ باشن. اخیراً یکی از این خواهراماشون اومده بود گفته بود دیگه، گفته بود ایران میره مثلا فلان کار میکنه و ایران میاد ما رو نابود میکنه. این عقیده تو ذهنشون هست، میگن ما باید قبل از اون جنگ ایران رو نابود کرده باشیم یا خاورمیانه رو گرفته باشیم. خب در حالت عادی نمیان برن به سمت نابودی مسجد الاقصی و اون کارها رو راه بندازن. میگن اون مال زمانی که ممکنه منجی مسلمان‌ها ظهور کنه و کار ما رو جمع کنه. باور دارن به این حرف. وگرنه نابود کردن مسجد الاقصی توی 2 سال گذشته برای اسرائیل هیچ کاری نداشت. اسرائیل هر کاری تونست کرد، هیچ کس از این 2 میلیارد مسلمان صداش در نیامد غیر شیعه. بچه شیعه بودن، اونم ایران و یارانش صداشون در اومد مقابله کردن. بقیه لال بودن. درست دلشون ناراحت بود، اشک ناراحتی میریختن، اما ته دلشون این بود که کشورشون درگیر نشه. قطر که با اسرائیل جنگید بود، ببین چی شد. امروز هم همینه. یعنی اگر اسرائیل میخواست مسجد الاقصی رو خراب کنه یا در آینده این کار انجام بده، هیچ مشکلی نداره. چرا این کارو نکرد؟ چون میدونه وارد فاز و پلن آخرالزمانی میشه که نمیخواد جلوش گرفته بشه. و این اتفاقات، این کارها، این سفر پاپ، این جشن گرفتنها، این کارها به قول مستقیم، به قول معروف این کارهای غیر مستقیم و فرهنگی نشون میده که ابزار سنتی قدرت غرب، و به قول معروف این کارهای غیر مستقیم و فرهنگی نشون میده که ابزارهای سنتی قدرت غرب که تو این 2 سال ما باش درگیر بودیم، در 20 سال گذشته باش درگیر بودیم، جواب نداده و تمام. خودشون میدونن. از این به بعد اگر باز بخوان به ایران حمله کنن یا جنگی در منطقه راه بندازن، دیگه در پلن ابزار قدرت قبلی غرب نیست، بلکه در طرح، نقشه و پلن جنگ‌های جدیدی است که اینها میخوان بر اساس همین ایدئولوژی و چیزهای نرم دیگه اینها رو بیان طراحی کنن و همزمان جلو ببرن. دیگه قتل عام فلسطینی‌ها فقط جواب نمیده. میدونن حماس سر جاش میمونه. باید برای زدن حزب الله لبنان بحث ایدئولوژیک داخل خود لبنان راه بندازن، جنگ داخلی راه بیفته. به این نیاز دارن. خب اینجاست که آگاهی ما توی جنگ روایت‌ها خیلی مهمه. من، شما، دوستای دیگه، خیلی‌ها در ایران اصلا خبر ندارن چی شده. ببینید هواپیماها و جنگنده‌های ایرانی که ایران تازه اینها رو خریده یا از قبل داشته، اومدن رفتن سمت مرز عراق عملیات کنن برگردن یا آزمایش داشتن. توی رسانه‌ها کاری کردن که مخاطب ایرانی بگه آقا اسرائیل اومده لب مرز ما میخواد به ایران حمله کنه. کاملا برعکس جنگ روایته. ماشاءالله گروه‌های ما هم تو تلگرام، توی توییتر، جاهای دیگه برای چرت و پرت گفتن و به قول معروف جذب مخاطب به هر قیمتی رقابت دارن. هر مزخرفی که اون ور یکی بگه اینا تکرار میکنن. برخی اصلا نوآوری دارن تو رقابت و برای که مخاطب با هر خبر دروغی جذب کنن همه چیز میگن. اینها هم همونه. باید این جنگ روایت جدی بگیرید. این بحثی که امروز مطرح کردم، عرض کردم مقدمه یک بخش 3 قسمتیه. من فقط بخش روی این ماجرا رو اومدم براتون تعریف کردم که ببینید سفر پاپ به ترکیه الکی نبوده. بعد از 1700 سال یک برنامه‌ای دارن رواج میدن که دوباره یک اتحاد علیه محور شرق راه بندازن، یک جنگ صلیبی جدید راه بندازن. و یک نکته مهمتر، جنگ‌ها دیگه مثل جنگ‌های کلاسیک قبل نیست. ببینید روسیه در اوکراین درگیر شد، ایران با اسرائیل درگیر شد، 2 جنگ با 2 روایت مختلف و 2 زمان مختلف. هر دو با روایت‌های خودشون تموم شد. یعنی ساختار جنگ‌ها داره تغییر میکنه، مدیریتش عوض میشه. امروز جنگ‌های ما یک شکل دیگه داره. من انشالله اگر این تحلیل مورد پسند دوستان قرار بگیره و گسترش پیدا کنه، اون 2 تا مورد دیگه، اون 2 تا مراسم خاص دیگه هم خدمتتون میگم که خیلی مهمتر از اینن، اگر دوستان دوست داشته باشن. خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. اگر خوشتون اومد ویدیو لایک کنید، یه کامنت هم بذارید خستگی در بره، و ممنون میشم دوستانی که مایل هستن از کانال حمایت کنن. در بخش توضیحات لینک پیپل هست برای دوستای خارج از کشور، و عزیزایی که داخل کشور هستن شماره حساب هست. من واقعا می‌خواستم تحلیل و تصویری ضبط کنم، اما آقای ادیتور ما سرپا خورد بود. متاسفانه امکانش نبود. تحلیل مهم بود. هر جا هستید در پناه خدا باشید. برای این عزیزمونم دعا کنید. یا علی، خداحافظ.